سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد 8 علائم مهم که در مورد حملات قلبی و سکته میباشه و شناسایی این علائم میتونه باعث نجات زندگی بشه مطلب مهمی رو براتون تهیه کرده ایم. حملات قلبی و سکته ممکنه کاملا نادیده گرفته بشه و در این ویدیو علائمی رو بررسی خواهیم کرد که حدود 1 ماه قبل از سکته در بدن اتفاق میفته. در این ویدیو به شما کمک میکنیم تا با مفهوم سکته کوچک بیشتر آشنا بشید تا در صورت تجربه این حملات بتوانید به درستی اونها رو شناسایی کنید. اولین نشانه بی‌حسی در اندام هاست. در واقع یک سکته کوچک به عنوان یک حمله ایسکمیک گذرا شناخته میشه و علائم اساساً همان نشانه هایی هستند که برای یک سکته کامل مغزی اتفاق میفته، اما در حد کوچکتری رخ میده. بنابراین یکی از چیزهایی که احتمالاً بیشتر با اون آشنا هستید اینه که عضو بازوی دست بی‌حس میشه. همچنین این بی‌حسی در پاها و یا قسمتی از صورت هم رخ بده و به طور کلی یک طرف بدن رو بیشتر تحت تاثیر قرار بده. چیزی که در مورد سکته باید درک کنیم اینه که اساساً به دلیل آسیب وارد شدن به بخش‌هایی از مغز که به نام خوشه‌های عصبی خاص ایجاد میشه، این نورون‌ها همگی وظایف مختلف خودشون رو از دست میدن و بنابراین ناحیه‌ای که آسیب میبینه انواع علائم رو نشون میده و باعث مختل شدن نورون‌های مغزی میشه. در این مورد احتمالاً به دلیل آسیب به نورون‌های یک سمت بدن یا به طور خاص اندامی از بدن دچار بی‌حسی میشه. دومین نشانه سردرگمیه. یکی دیگر از علائم رایج سکته مغزی TIA که به سردرگمی هم شناخته میشه. به طور خلاصه وقتی مغز به درستی عمل نمیکنه، فرد دچار سردرگمی میشه و سبب مشکلاتی برای درخواست کمک میشه. فرد ممکنه برای درخواست کمک حتی تماس با اورژانس رو هم فراموش بکنه و یا ممکنه نتونه نام خودش رو به خاطر بسپره. در مورد TIA و یا سردرگمی ممکنه بسیار خفیف و قابل توجه نباشه و لزوماً این نشانه رو بلافاصله به عنوان سکته تشخیص ندند. مورد سوم مشکل در صحبت کردنه. یکی از علائم شایع‌تر اینه که شخص در صحبت کردن مشکل پیدا میکنه و این میتونه هم به دلیل سردرگمی و هم به دلیل از دست دادن کنترل عضلانی در ناحیه صورت رخ بده. همینطور این نشانه میتونه منجر به گفتار نامفهوم بشه و شبیه به افرادی باشه که الکل بیش از حد مصرف کردند. اگه شخص بیمار در توضیح و به خاطر سپردن همه این علائم مشکل پیدا کنه، میتونید به او بگویید که در صورت احساس و مشاهده این علائم از یک کلمه مخفف استفاده کنه. به خاطر سپردن واژه زود برای کمک به بیمار ضروریه تا اطرافیان منظور بیمار رو سریعا درک کرده و برای تماس به مرکز اورژانس دست به کار بشن. نشانه چهارم سرگیجه است. یکی دیگر از علائم رایج سکته مغزی خفیف اینه که شخص دچار سرگیجه میشه. بیمار در اینجا با آسیب به مناطقی از مغز که مسئول کنترل حرکات و تعادل بدن هستن مواجه میشه. همینطور ممکنه بیماری آتاکسی رو تجربه کنه، بدین معنی که افراد مبتلا به آتاکسی کنترل عضلات بازوها و پاهای خودشون رو از دست میدن و این ممکنه منجر به عدم تعادل، هماهنگی و مشکل در راه رفتن بشه و حتی نگه داشتن اشیاء مختلف در دست مشکل بشه. موارد مختلفی میتونه باعث سرگیجه بشه، از جمله فشار خون پایین، حرکت سریع، آلرژی و موارد دیگه و به همین دلیل میتونیم به راحتی این علائم رو شناسایی کنیم. مورد پنجم تاری دید میباشه. یکی دیگر از علائم رایج سکته مغزی جزئی تاری دیده که ممکنه شخص با اون مواجه بشه و برای تمرکز روی اشیاء مختلف دقت بیشتری رو به خرج بده و یا ممکنه متوجه بشه که به نظر میرسه در نگاه کردن به هر جایی مشکل داره. شخص ممکنه احساس اینو داشته باشه که لایه‌ای از آب روی چشمانش رو فرا گرفته و اغلب یک چشم شدیدتر از چشم دیگه تحت تاثیر قرار میگیره. این علائم همچنین ناشی از آسیب مغزیه که در قسمت بسیار خاصی از مغز در ناحیه بینایی رخ میده. همینطور به دلیل تغییرات عضلانی و شکل لنزها تاری چشم اتفاق میفته.
یک سکته مغزی جزئی میتونه علائمی رو به همراه داشته باشه. خبر خوب اینه که معمولاً علائم گذرا هستند و شخص بیمار خودش رو به دست بیاره. مورد ششم سردرد شدیده. با توجه به اینکه سکته مغزی به دلیل از دست دادن خون در مغزه و در نتیجه اختلال در فعالیت و آسیب احتمالی ایجاد میشه، اما جای تعجب نیست که این امر میتونه باعث سردرد شدید هم بشه. در مورد سکته مغزی سردرد احتمالاً بدون هیچ دلیل واضحی اتفاق میفته، اما این نشانه به خودی خود کافی نیست تا اون رو مربوط به سکته مغزی بدونیم. به هر حال بسیاری از سردردهای معمولی بدون هیچ علل واضحی به وجود میان و از بین میرن، ولی سردرد تنشی زمان ایجاد میشه که سر و ماهیچه‌های صورت خودشون رو بیش از حد فشار میدن. همینطور کم آبی بدن، بیماری سر و میگرن هم میتونه علل سردرد هم باشه. گرچه این دلیل خوبی برای مراجعه به پزشکه، ولی در عین حال ممکنه منشأ این سردردها خطرناک هم نباشه. اما این موضوع مهمه که هیچ وقت نباید خطر ریسک بیماری رو دست کم بگیریم. مورد هفتم سکته مغزیه. در حالی که یک سکته کوچک میتونه بدون هیچ حادثه‌ای رخ بده، اما مهمه بدونیم که این میتونه یک علائم هشدار دهنده برای اتفاقات جدی‌تر خواهد بود. اغلب کسانی که یک سکته کوچک رو تجربه میکنن بعداً دچار سکته مغزی جدی‌تری میشن. احتمالاً در عرض چند روز ممکنه سکته کامل رخ بده. به همین دلیل باید مطمئن بشیم که هر گونه علائم غیرعادی که مربوط به موارد گفته شده رو که به اون اشاره شد رو دقیقاً بررسی بکنیم. البته دانستن این موضوع هم بسیار مفید می باشه، چون پس از یک سکته مغزی جدی ممکنه به گذشته فکر کنیم و متوجه بشیم که علائم قبلی که تجربه شده در واقع یک سکته کوچک بوده. بسیاری از افراد پس از یک سکته کوچک هیچ نشانه‌ای رو تجربه نمی‌کنند و مطمئناً همه افراد دچار سکته کامل نخواهند شد. مورد هشتم مدت زمان 24 ساعته سکته می‌باشه. بزرگترین علائمی که نشون میده شخصی سکته رو تجربه کرده اینه که در طول 24 ساعت این علائم از بین نره. همونطور که گفته شد در برخی موارد سکته مغزی تنها چند دقیقه طول میکشه، اما اگه این علائم 24 ساعت طول بکشه میدونیم که ممکنه علائمی طولانی تر و جدی تری رو در پی خواهد داشت. با این حال هر یک از این علائم به طور بالقوه جدی هستند و برای بررسی باید به پزشک عمومی مراجعه کنید. به خاطر داشته باشید که سکته مغزی همچنین میتونه باعث ایجاد طیف گسترده‌ای از علائم مختلف بشه که شاید در این ویدیو ذکر نشده باشه، چون بدن ما برای همه چیز نورون‌های جداگانه داره و این نورون‌های مغزی حتی سبزیجات رو هم رمزگذاری میکنن و این بدان معناست که شما ممکنه علائمی به همون اندازه خاص و غیر عادی رو تجربه کنید. در پایان مهم این مطلب رو بدونید که مغز یک عضو فوق‌العاده شگفت‌انگیز و پیچیده است و مطمئن بشید که از اون به خوبی مراقبت میکنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و همینطور این ویدیو رو با دیگران هم به اشتراک بگذارید. عضو کانال ما بشید و گزینه زنگوله رو هم فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت